سید جان کفشانی امشب مهمان ماست. یک خبرنگار بره و حقایق بیان بکنه. یک خبرنگار هیچ وقت طرف هیچ گروه نیست. حاجی صاحب سخا یکی از شخصیت های تجار افغانستان که اجبران لوده خطاب کردن. واقعا موضوع دردناک است که خواهرت در پهلویت باشه و سمشش شد و دیگه مکتب رفته نتانه. شما مثلا در این سرتان میمانیم که دیگه باید این سوال بکنین. همیشه کردیم سوال. همیشه کردیم؟ بنا سوال کنیم. سبب زاد که در فکر سرد. نگران سرتان او که بیوار شود با حبری. بعضی ها نابغه میگید. خودت بگوی نابغه هستی، خودت احساس کردی که نابغه هستی؟ به نام یاد خدا سلام، هموطنان عزیز، بینندگان خوب چینل افغان پرو و چینل نازنین یاران کابل یا یاران تیوی هر دیش سلام تقدیمتان، انشاءالله که همتان خوب و صحتمند و سرحال باشین. پیش از اینکه من مهمان خدا معرفی بکنم، وقت صدای خدا کشید ده. مهمان امشب من کسی است که نازنین است، خندول است، کسی است که همیشه کوشش میکنه که در کنار مردم خود باشه و صدای مردم خود باشه و اگرچه سن سال بسیار کمی هم داره، اما وان هم استعدادش فوق‌العاده هست و همیشه فعالیتاش شما دوستان عزیز بیننده هستین و شریف جان کفشانی امشب مهمان ما است و بیشتر میخوایم که در مورد زندگی و در مورد فعالیتاش صحبتای داشته باشیم. سلام شریف جان. سلام به شما و سلام به تمام بیننده های عزیز هر دو چینل که بیننده ما هستن و امیدوار هستم که شاد و خرم و سرفراز باشه. خیلی سلامت باشی. از اینکه دعوت ما پذیرفتی، قبول کردی؟ ما گفتم شاید قبول نکنی. خب اگر قبول نمی‌کردم خب دمه شد که قبول نمی کردم، چون که شما باره یک خبرنگار کم پیدا بشه که قدر لایق باشه و قدر با استعداد باشه و تو برنامه خوب پیش ببره، طور کم پیدا باشه. باز من میگم که یک دار آدم خوب از دزداری شده. باز دیگه نمیشه. شیرین زبان است. میبینین با شیرین زبانیش آدم دلبسته میسازه. بیشتر میخوایم کمرایش صحبت داشته باشم و لحظات خوش را میخوایم کمرایش داشته باشم. شاید جان کفشانی ازی بر ما بگو که چطور انتخاب کردی بیای در رسانه، چون رای بسیار خم و پیچ داره، بسیار دشوار است، بسیاری ها آمدن متاسفانه بگویم که ایرا را نتونستن تا آخر برسانن، تسلیم شدن. خودت چطور آمدی به این رسانه؟ خب قسمی که شما بفهمید، فضل هادی کفشانی کاکای بزرگوارم که 18 سال یا 20 سال یا وقدر عمری که داشت صرف همین رسانه کرد. ما نخواستیم بعد از رفتنش جایگاهش خالی باره. همو اسم کفشانی را که در طول سی سال یا 34 سال که مانده بود نخواستیم که همو از بین بره. و بعد با پدرجان خوارک و تمام خانواده ما تصمیم گرفتیم که راه فضل هادی کفشانی کاکای بزرگوار را به ادامه بدیم و او وقت آمد در رسانه و برنامه به تقدیم بیننده ها کردم و از شان سپاسگزاری میکنم که نظرات خوب و منفی شان را دارم. خیلی وقت شخصیت را کنام گرفت، یکی از کسایی بود که همیشه میر از میت و فضل هادی کفشانی خدا آن روحش شاد داشته باشه همیشه یادش میکنیم قلبن. و وقت یک شخصیتی بود که کوشش میکرد اونم وقت هایی که در جامعه بود صدای مردم شوه و به مردم نازنین ما برسانه آنچی که در جامعه است و وقت خدمت خیلی زیاده کرد. اگرچه در کنار ما نیست، اما خوشبختانه کسی را داریم که احساس میکنیم که خودش است. از این بر ما بگو شریف جان که چقدر خوب است که در این راه آمدی و چقدر دشواری ها را دیدی و هدفت برای آینده چی است، چی میخوایی که انجام بدی؟ هدف در ایران که آمد و هدف اوی است که وقت انسان یک راه را بگیره و بخواید که هدف به هدفش برسه، مطمئنن اهدافی بداشته باشه که تلاش بکنه و به بو جایگاه و به موقعیتی که بخواید برسه. و بعد تصمیم گرفتم که یک گویده عالی، یک ادیتر عالی و همطور یک کامرمن
چون پیشتر خودت آرام گفتید که به یک کار اتصال پیش برده رو بیتر از زندگی رو و وقت آرام در زندگی رو آمدیم وقت که آمدیم باز از امی کوچکی که یاد بگیری اگه هم چیزا باز کلار کشیدی به درد بگیم خدا ببینین در این سن سال که وقت بازیت هست وقت ساتری هست که امرای دیگر همسان سالت بازی بکنی اما خودت آمدی در پای رسانه و در فلویش اون ایده تا میاد داره فلم برداری رو میاد داره نام خدا با استعداد است تو احساس کردی که بعضی ها نابغه میگید خودت بو به نابغه هستی خودت هم احساس کردی که نابغه هستی تا روز خودی و به اون جایگاهی نرسیدیم که بگویم به نابغه هستم چون بعضی ها هستن خود نابغه میگن به هم نابغه نیستن ولی من همون گپایی که مردم میزنن باید شاید قدر یاد داره و میخوایم که همون رو اثبات بکنم که من یاد دارم تا فعلا فقط اون تشویق است ولی روزی شود که همون طوری که مردم برای تشویق میکنن همون قابل تشویق هم داشته باشم انشالله که مردم در کنارت است و مردم میفهمن که کی نابغه است کی نابغه نیست وقت شیرین از گپ زدن همراه شاعر جان بهترین دوستت کی است با کی بازی میکنی بیشتر و کی تشویقت میکنه بیشتر من خب با کودکا از او راستش بگویم از او وقتی که به 7 ساله 8 ساله رو بودم که تا طفلا جور رو بیفتم هیچ خب بفکره های ما فرق میکنه اونا دنبال بازی هستن و از او سر 6 سالگی یک موبایل مادر رو بگرفتم و فیلم ثبت کرده بیرفتم بخواد باز اونا رو خوش را نمیامد بفیر سیکو چی داره طفلایی که میبینیم کلشان از تصویر بترسن خب نمیترسن چون که دوست دارم هر کس علاقهش فرق میکنه و مفکوریش فرق میکنه و مفکوری و از دیگه طفلا متفاوت هست و میخواییم که راه رسانه را پیش بکنیم کی تشویقت میکنه بوده نگفتی بر ما در این راه پدرم و همچنان عمیم که برای تشویق کردن عمیم برای تشویق کرد شعرها را چی میگن برات چی میگن این گپایش که زیاد خوشت میگه میگی که همیشه از امیا بشنوم و اینمی گپشان باعث زی میشه که من پیشرفت کنم انتقاد کنم و بگوی تو این کار را نمیتونی باز او اخبر بخیلی به باز دیگه تلاش کنم و پدر جانم برای حمایت کردن پدر جان بتارست خودش برای بشهور شوه و برای سر استیج ها خودش سخنرانی بکنه ولی برا گفت که تو برای سخنرانی کن و این محبت پدر است برای پسرش و به واقع کسایی که بالای و زحمت کشیدن از تماشا سپاسگزارم خیلی میدونی دقیقا وقت تشویق باشه انسان میرسه به من گفتن همانا که پدر جان تو همیشه من میبینم زحمت میکشه در قبال خودت و اون اون تشویقای پدر جان میباشه که آدم به یک جایگاه میرسه اگر نباشه انسان نمیتونه به یک جایگاه برسه بله بله و اگر در یک راهی بری کسی بگوید تو نمیتونی تو نمیتونی وقت تو نمیتونی وقتی که یک نفر حتی حمایتت کنه باز وقت تو به اهدافت برسی خیلی ببینیم از این بر من بگو که مریضی چطور است و ما شاهدش بودیم که خودت مریض هم شده بودی و کم هم هستیم که پیشت نامده خیر بسیار تشکر شما بزرگوار هستید بفهم که کار رسانه چقدر سخت است و چقدر ججال و کاروبار است روزانه شاید تو بفکره یک برنامه داشته باشید در اکسب بودی ده برنامه پشتید به و این روزا را با تجربه کردیم و خودتان ببخشید که آمده نتانستید و بسیار از تان خوشحال هستم که به جایی که در فکر من باشید در فکر مردم هستید که مردم خوشحال باشه خب اینجا یک شیر یادم آمد تو با پدا که در فکر نگران سرطان او که بیمار شود با حبدی بلکه بیمار شود یک بدر وطن از تن من خسته تر درک کن درد مرا از سخن به تو سوگرد که از غصه خویش لحظه پیش تو من دم نزده و شفا می طلبه به رحمته و شفا یک بدر خویش ده و این را به خوب شما گرفتیم که اگر من مریض شدم به این معنا نیست که شما دیگه کار بار زندگی تا لیلا بکنید و بیاید پشت من و او سخت است که کل ملت مریض شد و فعلا رابطور هست که هیچ کس خوشحال نیست و با خبرنگارا باید رسالت خود را ادا بکنیم و مردم را خوشحال نگاه تمام ما درد دیدیم و وقتی یاد از وطن میشه
گلون آدم بغض میگیره که در چنین شرایط هنوز هم استعدادای است، هنوز هم مردم تسلیم نمیشن، زحمت میکشن و هیچگاه احساس تنبلی رو نمیکنن که با کی باید درس بخونیم و چی رو باید بسازیم. باز هم کوشش میکنن که در همین افغانستان باشن، افغانستان را بسازن. هر کس که هر پیشه داره هدف شمی است که بر وطن خود، بر هم وطن خود زحمت بکشه. با وقت خودتون زحمت میکشی، انشالله همیشه صحتمند باشی که دیگر او رقم برنامه که نشر کرده بودی دیگر نبینیم. چی رقم برنامه؟ برنامه مریضی که نشته شده که شوهر جان مریض شده دیگر باز او رقم برنامه را دیگر باید نشر نکنیم. خب دیگر اتصال به تنهایی خود هیچ چیزی نیست، هر چقدر با تلاش میکنیم به خاطر بیننده ها هست و ای که به مریض شده شاید بعضی ها هم وقت تشویش میزنند که شاید چی شده که دوز بردش بابا بردش گفته یاد بابا بردش و من خواستم که اما درد من برای هموطنان بگویم که اونا را به همراه کمک شود که درد زود سپری بکنم و تشکر از کسایی که برای حمایت کردن گفتن شاید خوبریز نمیشه، شاید شما هم تو سوریه سازی کرده باشید، ولی نه حقیقت بود و ای که یک اتصال مریض بشه به حمایت دیگران نیاز داره که دوباره صحت بشه. انشاءالله همیشه دعا میکنیم که هم خودت صحتمند باشی و هم کسایی که ما رو بیننده هستن و کسایی که مریض هم دارن انشاءالله که صحتمند باشن. از این برمه بگو که خودت نام خدا دمی هر جایی که میری کوشش میکنی که خالیگاه ها را ببینی و بگویی که چرا این یه خالیگاه هست و انتقادهای هم همچنان داری از کسایی که مسئول هستن. چقدر خوب است که بیاییم انتقاد بکنیم تا ای که جامعه رشد بکنه و اون مشکلات که در جامعه هست حل شد. بله و پیش شما هیچ چیزی نیست، ولی همو رسالت خبرنگاری است که یک خبرنگار بره و حقایق بیان بکنه. یک خبرنگار هیچ وقت طرف هیچ گروه نیست. خبرنگار صدای مردم را بلند میکنند و گوش دولت میرسانند و ما از دولت راضی هستیم قسمی که ببینیم کارهای خوب انجام میدن، ولی ای که مشکل دارد و او مسئولیت باز دیگه که باید بگویم شد که انجام بده. اگر یک از او خود نمیترسی که چرا باید بگویم؟ خب شاید بزرگای ما بترسند و شاید ما را در جنجال بندازی نکوی کارا را، ولی او وقتی که تو یک حرف میزنی که واقعا حقیقت میداشته باشه دولت هم تو رو چیز گفته نمیتونه، چون که حقیقت است و ای که اتصال بترسه از حقایق بازو هم دیگه گفته یه گفته و زن نمیتونه. باید خوب است واقعیت ها رو باید بگویم. مزی بر ما بگو که در باسازی ها چطور هستی؟ وقتی میبینی که یک جای ساخته میشه من خیلی دوست دارم میرم همیشه گزارش تهیه میکنم. خودت چطور مثل ما واره خوش میشی یا نه؟ خب هر کسی به خاطر ساخت وطنش خوش میشه و خصوصا با اطفالی که قرار است دیگه بزرگ شویم و روزی همین وطن را بسازیم و این که عبارت روزی کار را میکنه با واقعا سپاسگزارش هستیم، چون که دیگه ما با فکر خارج نیستیم. بگیم که اینا سعی کن که بحثم جور بکنه، سعی کن چه قبل مقبول شد دیره، سعی کن چه قبل مقبول شد چارایی را جور کرد، سرک را جور کرد. یک روز سعی کن که دیگه هیچ درد خود نمی باشه، درد هر وقت می باشه که برای سال یک پند بیده که نباید این کار را بکنیم و ما دیدیم که سالها جنگ کردیم هیچ چیزی پیدا نشد. بخدا کردم شما بزرگایی که امروز هستید شما دیدید که چقدر جنگ ها در افغانستان شد، ولی هیچ فایده ای ما ندیدید در این جنگ ها به جز اینکه حالا 80 یا 50 فیصد مردم افغانستان معیوب هستند، 50 فیصدشان پدر ندارن، مادر ندارن و تمامش به خاطر همین جنگ ها هست که جنگ شد در بین ملت و جنگ های داخلی شروع شد و زدن و کردن. و این حال ما خوش هستیم که میبینیم که مردم خوش هستن، با هم دیگه خوش هستن و میبینیم که روز به روز وطن آباد میشه و دایی بدون شک ما خوش هستیم. خیلی سلامت باشی و دستای کسایی درد نکنه که وطن را میسازن، بالخصوص انجینرهای افغان ما که همیشه زحمت میکشن. دستای از اونا قابل بوسیدن است، چون اونا که وقتی نیت باسازی را دارن وقتی ما تشویقش بکنیم بیشتر وطن ما را میسازن. بخیر سلامت باشی، واقعا خیلی خوش میشم که بیشتر برای خودت صحبت داشته باشم و اونمون گپای شیرینی که میزنی همیشه داشته باشی. چطور شعر و شاعری علاقه من شدی و
بیشتر شعر میگه. اگه میشه یک شعر دیگه برای دوستای عزیز ما بگید. و چند دقیقه پیش راجع به همین جنگ و جدال صحبت کردیم و ما به همین کسایی که تفنگ در دست دارن میخواییم بگویم که شاعر چی میگه. بله بله میشنیم. تفنگت را زمین بگذار که من بیزارم از بیزارم خونبارم. تفنگ دست تو یعنی زبان آتش و آهن. منم را پیش این اهلی من ابزار بنیان کن. ندارم جز زبان دلدلی لبریز مهرت تو. ندارم جز زبان دلدلی لبریز مهرت تو. تو ای با دوستی دشمن. تو ای با دوستی دشمن. تو ای زبان آتش و آهن. زبان خشم و خون ریزی. زبان قهر چنگیزی. بیا بنشین بگو بشنو سخن شایی. فروغ آدمیت را در قلب تو بکشایی. فروغ آدمیت را در قلب تو بکشایی. برادر گر که میخوانی مرا بنشین برادر با تفنگت را زمین بگذار. تفنگت را زمین بگذار تا از جسم تو این دیو انسان کش برون دارد. تو از آیین انسانی چه میدانی؟ تو از آیین انسانی چه میدانی؟ اگر جان را خدا داده است چرا باید که بستانی؟ چرا باید که با یک لحظه غفلت این برادر را به خاک و خون بغلتانی؟ چرا باید که با یک لحظه غفلت این برادر را به خاک و خون بغلتانی؟ دقیقا همیتون. و ما روز به روز میبینیم که فقط جنگ از گپ جنگ از در مکتب هم بری نال ما کتی بچه جنگ میکنم کتی بچه جنگ میکنم در ملت هم بری نال ما بخاطر قرض هم کتی جنگ میکنم کتی جنگ میکنم. همیشه جنگ است و روحی طفلای خود را خراب میکنن. و شخصا خود وقتی که گپ از جنگ و اینا میشه خب روحی هم میگیریم ما میرم جنگ میکنم سبایی برای ما افغانای غیرت شده جنگ کردن. ولی جنگ کردن چی فایده داره؟ بیان که بالاخره دست به دست شویم و مثل ژاپن که کشور خود را ساخت تفنگ دور بندازیم و بیایم با قلم خود وطن را آباد بکنیم. 20 سال یا 40 سال یا 50 سال با تفنگ رفتن و جنگ کردن کجای وطن آباد شد؟ بجزی که همیال 50% مردم پا و دست و اینا ندارن. چرا ندارن؟ به خاطر همین جنگ ها بود. خب انال مقصر ما هستیم، مقصر کسی دیگری نیست که همین افغان ها هستن که خود را خراب میکنن. و جنگ چیزی است که خود آدم خراب میکنن. همیال اگر ما و شما در سر برنامه جنگ کنیم و دیگه برنامه اینه میمونه کلش خراب میشه، کمره من بریم و میده میشه. و یک چیز دیگر هم کنم گفتن همون بسیارا دوست دارن. یکی خب یک دو نفر است که مثلا جنگ میکنه و یک نفر دیگه هم سلبین است که بیشتر دوست داره. اما یک جایی که باسازی باشه، یک جایی که تشویق باشه، یک جایی که گپ علم و معرفت و گپ دانش باشه اوجا باز ارال در افغانستان میفهمین چرا مردم آباد کردن میتونن یک چیزه و میان افغانه ها باز یک قبرم که جور کنی چیزایش میبرن وارد نمیمانن و امیرم جمع شود که دیگه کسی مال کسی رو نگیره و همیشه همدلی باشه. مثلی که در گذشته ها ما دیدیم که چقدر در اید آدم خوشحال میبود، ولی در اید هایی که جنگ بود و مردم در فرار کردن بود هیچ مزه نمیداد. به اینکه ببینیم که در سال 1403 چی پا میشه. در سال 2024 امید داریم که بخیر وطن ما آباد شود. دیگه این میگه پا مکمل برداشته شود. یک ویدیو دیگر نشر شد از خودت شایب جان که یکی از مقامات حکومت آمد به عیادت خودت و من دیدم گفتم چقدر خوب است که بتونیم یک تماس مستقیم با حکومت داشته باشیم، اونا با ما داشته باشن. چقدر خوش شدی در این کار؟ در این کار خب هر کسی باشه از خوشحالی دیگه زوف میکنه که یک مقام بلند رتبه امارت بیایه به دیدن تو. و هیچ کسی انتظار نداشت که یک مقام دولتی در طول 50 سال به دیدن بزرگترین خبرنگار دنیا نرفته بود. امروز ببینین که ای از بزرگواری خودشان بود که آمدن به دیدن ما و ما وقت که مریض بودم دفتن جور شدم دیگه.
گفتم این حالا که مریض شدی یک شخص بزرگ امارت تشویقت کرد خیلی دیگه جور شو بخیر جور شد که این حالا کارهای بزرگی نکنه انجام میتن در ویلچر ناری سر زب جور تیار شد ما میخواییم که کارهای را که اونا میکنن به تصویر بکشم چون که اونا واقعا احساس میکنن که این وطن از ماست و واقعا ما میبینیم که چقدر زحمت میکشن. میگم امارت واقعا که خوب است. کسایی که در خارج هستن اخبار دروغی که نشر میشه بانین که نشر شود. ما ای که در افغانستان هستیم اگر خوب است خراب است خب میبینیم که چقدر وضعیت جور است. تصویر خب ما دروغ جور کده نمیتونیم که خب اگر یک خبرنگارم اگر دیده باشین که داخل امی وطن باشه و یک بدی امارت را بگویه بس اون وقت بگوین که سمس بد است یعنی کلگی تشویق میکنم کلگی پس دوباره بیایه به وطن خود دولتش دوست داشته باشه و روز به روز دولتشان در حال ساختن باشه شاید بالاخره ببینیم که ما خواه از امارت انتظار نداریم ولی شاید یک روزی افغانستان اروپا ساختن شاید از اروپا هم که بهتر چی میفهم انسان وقتی که تمام ما از کشورهای دیگه بیاییم به افغانستان به وطن خود ما بیاییم بدون هیچ ترسی در افغانستان خود ما باشیم او وقت است که انسان باز وطن خودش را دوست می‌داشته باشه انشالله که کسایی که رفتن دوباره در وطن بیاین و ما انتظار میکشیم که وطن عزیز ما جور شه و اونام بتونن بیاین و اونم سهولت کنجا دارن اینجا داشته باشن ارتباط خودت با کسایی که در خارج است چه رقم است کسایی که هست که تشویقت بکنه اونجا بله تمام هموطنای ما که برنامه ما را میبینن زنگ میزنن تشویق میکنن و خصوصا عمه‌هایم که از ایران به تماس میشن و میگن که اصل زندگی را شما دارین که در افغانستان هستین ما که در ایران آمدیم بخی از دست دلتنگی دل ماست که بریم از یک جای خود پایین بندازیم واقعا وقتی که در وطن باشی افغانستان هیچ دلتنگی نداره دلتنگ شدی میری قرغه پغمان پارک ها میری من در ایران که پارک هم بری مزید نمیتر چون هم وطن های خودت در اونجا نیستن کارش همون مهمان نوازی نیست اونجا بله مگم در افغانستان همون جنگ هم بزاره به خیر باشه انشالله کمی یعنی نام جنگ سرکل اگه بد میخوره انشالله که هیچ نباشه و بجای صلح باشه که در تلاش هستیم و همیشه دوست داریم در فضای امنیت زندگی بکنیم جوسام هست بعد از برنامه بخوریم که باز بیننده ها دلشانه همشه می بر ما ناوردیم خیلی در از وای می خریم مشکل نیست ولی خودت بخور بخاطر از اینکه گفت زیدیم افغانستان وضعیتش خراب است که یک جوز به ما رایی نکریم بخیر باشی سلامت باشی شایف جان وقت افتخار میکنیم بالای خودت که زحمت میکشی در کنار ما هستی و همیشه کوشش میکنی که صدای ما شوی و صدای مردمت شوی و وقت نه تنهایی که افغانای ما برنامه را بیننده هستن از دیگه کشورها همچنان بیننده هستن اونا میبینن در تلاش ازی هستن که بالاخره مردم افغانستان چه رقم یک مردم هستن چی استعداد دارن ده. و ما دیدیم بسیاری کس ها هست از پاکستان هست ایران است، تاجکستان است، همیشه برنامه ما را بیننده است و میبینن که چی فرهنگ ما داریم و چی رقم برنامه سخت میتونیم و چند روز پیش ما یک یوتیوبر ایرانی را دیدیم که آمدن افغانستان و خیلی تعریف هم کردن از اونا را هم سپاسگزار هستیم خواهی حالا یک خارجی را هم داخل وطن ما آمد دید چقدر فرهنگ خوب است از ما که نمیپرسین از امو برید پرزارم دونید که چطور است ما خلزت شدیدیم انال دیگه نوبت شماست که شما بین ما بریم خیلی بینید شایف جان ازی بر من بگو که اگر خودت را دعوت بکنن در یکی از کشورهای اروپایی یا هم امریکایی یا دیگر کشورها دوست داری کدام کشور سفر بکنی واقعا دلت میشه از افغانستان دل بکنی و بری به اون کشورها نمیشه آدم از مادرش از وطنش دل بکنه ولی اگر دعوت بکنن به شوق میرم چون که او هم یک کشوریست از همه جهان و جهان تمامش به خاطر انسان ها خلق شده و ما میخواییم که برون به کشورهای خارج به سیاحت به چکر چون که انسان بدون سیاحت زندگی کردن نمیتوند بسیار سخت است که در یک قفس خودت زندانی بکنی و بیرون نری و ما میخواییم تمام کشورها رو بگردم فرهنگ های مختلف را ببینم که چی رقم مردم فرهنگ دارن و قرار است که 34 ولایت افغانستان هم ببینیم که چقدر فرهنگ دارن مردم افغانستان
در یک ولایت تقریبا 10 یا 12 قریه می باشه که هر کدامش فرهنگ های مختلف می داشته باشه. من در جهانی که بری ببینی چقدر فرهنگ باشه. بله و خبرنگار هم مرزی نداره. بله که به یک جای باشه و بتونه که از اونجا برنامه ثبت بکنه. ما میبینیم کسایی که از خارج هم هست میان داخل افغانستان بسیار آزاد برنامه ثبت میکنن، اما اون امکانات ما نداریم. دقیقاً. و وقتی از وطن هم با بسیار مشکلات کش میکنیم که خود را برسانیم به کشورهای خارجی، باز میگونم اون کسایی که تعریف از وطن میگفتن اونا فرار کردن. یک نام دیگه هم سر کنیم. خب فرار نمیکنیم. هیچ کسی فرار نکرده، فقط به خاطر ترس بیرون رفتن که شاید ما را کدام چیز شد، ولی هیچ چیزی نمیشه. و ما میخوایم که مثل الگوی زندگیم، الگوی زندگیم نیم، ولی یعنی دنیای رسانیم که مختار لشکری هست مثل او باشم و بدون ترس از هر کسی در مقابلم بود سوال بکنم و برم به خارج و اونجا از دیگه نفرها سوال بکنم که ببینم نظرشان درباره افغانستان چی است. و یک خبرنگار همین مسئولیتش است که بره ببینه که در دنیا چی خبر است و خبرها را به گوش مردم برسانه. اگر مردم بیرون رفتن نمیتونن، ما بریم بیرون در داخل بیاریم، در داخل خانهشان برشان تصویر کنیم. دوستان لحظه به لحظه میفهم که تعقیب میکنین و ما لحظه به لحظه کوشش میکنم که شاید جان صحبت بکنه و صحبتاش قطع نشه. و بازم کدام شعر آماده داری؟ من خود تشنه اونمود دکلمه کردن شعر هستم که میخوایم از خودت بشنوم. بله چرا نه، شعر دارم و میخوایم بخونم در مورد همین زندگی است که ما داریم. آفرین. زندگی ذره کافی است که کوهش کرد، زندگی نام نیکوهی است که خارش کرد، زندگی نیست به جز نم نم باران بهار، زندگی نیست به جز دیدن یار، زندگی نیست بجز عشق، بجز حرف محبت به کسی، ورنه هر خار و خسی زندگی کرده بسی، زندگی تجربه تلخ فراوان، دوستی تا کوچه و پس کوچه و یک عمر بیابان، ما چه کردیم و چه خواهیم کرد در این فرصت کردیم. آفرین، چقدر خوب. گپای انگیزشی انسان بیشتر در موردش فکر بکنه، بسیار چیزها رو میتونیم که از شعر بیاموزیم. بله، زبان شعر واضح تر از سخن. دقیقا. و شاید جان از این بر من بگو که چی خسته میسازید بیشتر؟ در خانه بودن و ای که با مادرم باشم خسته نمیشم، کارش کنم. و وقتی که مریض بودم در خانه بودم، کسی من رو نمیفرست جای تکان بخور، باز او من رو خسته میکرد. و باز من که کت پدرم همون تو میگفته یکم تو چشم سفیدی میکردم، کت پدرم میامدم دفتر، باز در دفتر خوب ساعت من تیر میکردم، کاکا امیدم شاهد بودن، پدر جان هم شاهد بودن، چه شوخی میکردم. باز من شوخیم با کودکانم با بزرگان میاد، چون که کودکا با ما جور نمیان، بزرگا یک کمی جور میان، درک میکنن. بله درک که باشه باز شوخی هم باز مزه میکردم. و همراه خودت که انسان باشه وقت بگذرانه مطمئنن که دقیق نمیره دیگر صوت شما تیر میشه. دقیقا. خیلی ببینید همراه شما که بشینیم برنامه ثبت کنیم، هر چی خواهیم بگویم خلاص نمیشه. انشالله دیگر خلاصی نداره از ما خدا. نه از این بر من بگو شایر جان که در مورد کسایی که در یوتیوب آمدن نه، بله، کسایی که مسلکی نیستن، در مورد از او خود چی گفتنی داری؟ خب در مورد کسایی که مسلکی نیستن و میبینیم که چقدر در این روزا جنجال بپا شده که حاجی صاحب سخا یکی از شخصیت های تجار افغانستان که یوتیوبر رو لوده خطاب کردن. البته خودشان میه تمام شانه نکردیم، فقط امو لودهش لوده گفتیم، خب این تو توهین میشه ده. و ما نباید کسی لوده بگوییم. و او تازه کار است، میخواد که نو کار خود را آغاز بکنه و به تشویق شخصیت های بزرگ نیاز داره، مثل شما، مثل همایون افغان، صدیق افغان، مثل شخصیت های مشهور میتونن او را تشویق بکنن و او بیایه و بهترین برنامه ها را تقدیم بکنه. و بهترین کار با موبایل میشه که حاجی صاحب سخا گفتن که یک یوتیوبر آمده همراه یک موبایل برنامه ضبط بکنه، شاید امیال رو موقت موبایل فیلم برداری کنیم، تصویر دو چند کامرا بیاید. دقیقاً. بعضی ها امی زمینه رو مساعد کردن که
انتقاد میشن یوتیوبرا و همونطور هم که گفتی لوده خطاب میشن. البته در این را تمام مردم هست، یعنی کسایی که تازه کار آمد دمی را میرن، کسایی که سابقه کار هستن دمی را روان است، ولی باز هم خب چون بازار آزاد است، هر کس میه و مایک را به دست میگیره، میه برنامه ثبت میکنه. اما بیاین تشویق شام بکنیم در پلوی از او، بجای همین کلمات میشه کلمات استفاده بکنیم که روحیه بگیره و او کسایی که ایرا را میخواین تایی بکنن حداقل در ذهنش بیاره که اگر من تجربه ندارم بیشتر ضرورت دارم که من درس بخوانم، بیشتر ضرورت دارم که تجربه حاصل بکنم. حاجی صاحب سخا میتونست که با کلماتی که میگفت که کسایی که غیر مسلکی هستن آمدن اینجا با امو وسایل ابتدایی که همون یک تلفون است یا هر چیزی که در دست دارن اینجا برنامه ثبت کردن، میترسن اینگونه تشویق بکنن، نه ای که لوده خطابش بکنن. و وقت لوده میگن دیگه باز هر آدم میانی. بله، و بعضی هستن به خاطر یک دویو همون تایتل غلط میزنن که آجی صاحب سخارم کارش آمده نه نه تو از یک چیزی گفته دیگه. ما نمیخوایم زیادتر سر رو بحث کنیم چون که بیلون نهارم خسته نشیم، خود ما رو خسته نشیم که یکی دیگر لو دختم کده باریم آخری چی شایدی. بخیر باشه، سلامت باشی. اونجا برنامه داشتی بخریدن موتر خود نرفته بگیم؟ بخریدن موتر خود نرفتیم، رفتیم یک دیدیم موترش خوشم آمد، بخیر میریم یک آی لکس میدیم. انشالله که خودت رشد بکنی، ما دوست داریم خودت پیشرفت بکنی. طبعا که موتر گرفتی برنامه را وسیع‌تر میسازی، به ولایات سفر میکنی و کدام ولایت خودت دوست داری که بری بخوای سفر بکنی از اونجا برنامه تهیه بکنی؟ من خودم ولایت بدخشان دوست دارم. بدخشان به کدام دلیل؟ به دلیل ای که بسیار آثار باستانی داره و بیشتر دوستایی که ما همشون آشنا شدیم کشان از بدخشان بودن و بسیار من میفهم یک دوستم بود در کورس و ممرای که صحبت میکردم و همون لحجه بدخشانی که گپ میزد باز مزه میداد. باز کسایی که بدخشان صحبت میکنن ما رو که به زبان قریه کی خود گپ بزنیم باز بیخی یک رقم میشه، باز به او خاطر دوستش دارم. تا حالا نرفتیم، قرار است که برو معلوماتم در بارش کمی زیاده. کلام کلمات استفاده میکنن؟ باش اما کلماتی که ما استفاده میکنم و رو استفاده میکنم دیگه شیرین تر شه. یک کمه که لحجه شیرین دارن بازمو بعض گپاشون واقع مزه میته و معلوم میشه از لحجهش که از بدخشان است. نمایان میسازن. دوستا کوشش بکنین که برین کسایی که در افغانستان هستن، در ولایات هستن، حداقل همی افغانستان خود را بلد باشین، بگردین، از زیبایی هایش استفاده بکنین. نگفتین خود تانه کدام ولایت دوست دارین؟ خیر ببینی که سوال کردیم، ما منتظر ازی بودم که از ما هم سوال شود. بیشتر کل ولایت ها را دوست دارم و زیادترش بامیان. به دلیل ازی که یکی از قدیمی ترین ولایت هاست و واقعا وقت داخل بامیان شهی میفهمی که اونمون قدامت افغانستان چقدر است. بله، خوانال چقدر است؟ 5000 ساله داریم ما. 5000 ساله؟ بله. خب بنال در این 5000 سال خودتان چی تفاوت دیدین در افغانستان؟ تفاوت ها خیلی زیاد است، هم از لحاظ تکنولوژی، هم از لحاظ درس و تعلیم و باسازی. یعنی او زمان وقتی که قصه میکنن میگن موتر نبود، مردم با مو وسایل ابتدایی کوشش میکردن. عملیات شدم در زمان قدیم زیادتر مردم از مریضی جانشان میدادن، از دست میدادن. نه تنهایی که دیگه مریض ها مرکم بود که تداوی وجود نداشت و مردم میرفتن پیش کسی که تجربه نداشت و هم دیگه بیچاره جانشان از دست میدادن. باز سر از او یک نام میموندن، میگفتن که این شوم است یا ایره مثلا یک مشکل پیدا کرده، مثلا یک نام میموندن بی فکر نمیکردن که بیاین تداوی ازیرا بکنیم. بله دقیقا. و افغانستان هم افغانستان رنگ ها و هر جایش رنگ های مختلف خود را داره که میبینیم چقدر زیبایی ها داره. خب نال چند ولایت را سفر کردیم؟ بجز از ولایت غور و ولایت جوزجان، فاریاب و پکتیکا،
دیگه تمام شد سفر کردیم. پکتیا رفتیم؟ پکتیا رفتیم. خب نال ما را چرا نگویم؟ حتما سفرهای می داشته باشیم که با خودت یک جای بریم. از این برمان بگو شایق جان، که برای کسایی که همسن و سال خودت است و فامیلایشان هنوز هم در غفلت هستن و توجه ندارن، بر از او خودت چی گفتنی داری که بیان تشویق بکنن تفلای خودت که هر کدامش شایق جان شود؟ نیمه ها کم استم، هر طفل افغانستان بیشتر از من استعداد دارن، هر کدامشان ها که ببینین استعدادشان دوچند از من هستن و ما برشان پیشنهاد میکنم که طفلان استم را با شیر و شیر بزرگ بکنیم. چون وقتی شیر مادر شیر بزرگ بکنیم، چون زبان شیر بهترین زبان است و وقتی که انسان شیر یاد میگیره دیگه در مورد هر چیز که گپ بزنی گریهش میگیره، چون که همو درد شفا میده، داخل درد رو رفته و درد باز کرد. خودت چه وقت گریه کردی؟ غیر از اینکه یک نفر آزارت میده یا خدای نخواسته تنبیه میکنه یا میزنید، غیر از او خودت که احساساتی شده باشی گریه کرده باشی؟ زیادتر در موضوع نرفتن دختران به مکتب احساساتی شدم و خوب گریه رو کردم و برنامه رو ثبت کردیم از امو. واقعا موضوع دردناک است که خواهرت در پهلویت باشه و سمشش شد و دیگه مکتب رفته نتانه و ای که خواهرت مکتب رفته نتانه بازی بسیار سخت. باید چی گفتنی داری برای کسایی که هم تو انگیزه را دارن که باید مکتب ها بسته باشه؟ خب ما از زبان یک شانم نشنیدیم که بخواین بگوین در را باز نمی کنیم. ولی این سوال باید مطرح شود و شما مثلا در این سرتان میمانیم که دیگه باید این سوال را بکنیم. نمیشه کردیم سوال را همیشه کردیم و نال صورت دیاریم. در بعضی برنامه هایم همیشه گفتیم که یگانه کمبودی که ما در افغانستان میبینم اینمی است که خواهرای ما مکتب نمیره و ما هر چقدر بگویم پیشرفت کردیم و که درهای مکتب ما بسته باشه پیشرفت نیست. بله و خواست ما از بزرگهای امارت و از کسایی که همی درهای مکاتب بسته کردن ای است که دختران را حق تحصیل بدیم، چون دختران دو چند پسران زحمت میکشن و این را ما میبینیم که هر روز کارهایی که دختران میتونن پسران نمیتونن. دختران بیشتر تمرکز کرده میتونن، بچه ها گفته یکم تا سرتیریش میکنن. و یک چیز دیگه هم است، مثل اگر جامعه را یک تن فکر بکنیم و دو دست را بچه ها و دختران فکر بکنیم، طبعا که وقتی یک دست کار بکنه و یک دست کار نکنه از کار نمیتونه. بله. با کسایی که معیوب هستن بر از اونا معلوم میشه، میبینه که با یک دست نمیتونیم یک کار بکنیم. اگر هر دو دست باشه مطمئنن که جامعه ساخته میشه. بله دقیقا. چقدر خوب. بسیار تشکر از خودتان که میگه پذارید. خیلی ببینید تشکر و باید هم گفته شوه و این مسئولیت خبرنگار است که باز هم گفتم که مو خالیگاه هایی که هست باید بگویه و ترسی در میان نباشه و بیاییم که بگوییم بیشتر. بازم تشکر. میشه تشکر گفتنی آخرت بر دوستای عزیز داشته باشی؟ خوب. وطن خوش شدم و بعد از این که برنامه کت میشه که دقل همی جوسن رو جان بکنیم. تا توانی دوستان را گم مکن، دوستان مهربان را گم مکن. در جهان بی دوست بودن مشکل است، مشکل آسان کن کسان را گم مکن. دوستان را سخت در آغوش گیر، راز خوبه افغان ها را گم مکن. خب اینجا دیگه چیز بود، چون که در کل ما بیاییم هم دست چاییم با امو افغانش مزنید. گفتنی آخر گفتنی آخر همی شیر بود و ای که هیچ وقت تسلیم نشین، همیشه تلاش بکن. خیلی بینید یک کمه که در مورد از این که دوستای حمایت نمی کنن میشه کیرون بگویی که دوستای عزیز وقتی هست که حمایت بکنن؟ دوستای عزیز اینا را حمایت بکنین، اینا شکایت کردن، اینا شکایت کردن که باز یک دفعه نکنن که باز دیگه برتان برنامه ثبت نکنن، باز قار از اینا را کی برداشته میداره. باز همه تو بخیزین فرار کنن. بله. سلامت باشین دوستای عزیز، واقعا خوش شدیم از اینکه
با کسی برنامه داشتم که با گپایش با همچنان با مو استعدادی که دارن واقعا خوش شدیم و لحظات خوشی را داشتیم. بازم تشکر، همیشه حمایت تان داشته باشین، لایک سابسکرایب فراموش نکنین، هر دو چینل را حمایت بکنین، هم افغان پرو را و هم یاران کابل را حمایت بکنین و تشویق بسازین و نگفته نمانه که به شاهر جان کامنت های زیاد بدین که زیاد خوش داره. تا دیدار بعد، بدرود. خدا یار یاورتان، بدرود.